سلام. خوشحال شدم که با شما آشنا شدم. سلام. من هم خوشحال شدم. واقعاً جای زیبایی است. اسم من آناست. اسم شما چیست؟ من لینا هستم. از آشنایی با شما خوشوقتم. من اهل اصفهان هستم. شما اهل کجا هستید؟ من اهل شیکاگو هستم. من دانشجو هستم. الان کار میکنید؟ نه، الان کار نمی کنم. چه چیزی شما را امروز به تخت جمشید آورده؟ برای دیدن تاریخ و فرهنگ ایران آمدم. متوجه شدم. خواهش میکنم. خوشحال شدم با شما صحبت کردم. از آشنایی با شما خیلی خوشحال شدم. روز خوبی داشته باشید. من هم همینطور. روز خوبی داشته باشید. سلام. خوشحال شدم که با شما آشنا شدم. سلام. من هم خوشحال شدم. واقعاً جای زیبایی است. اسم من آناست. اسم شما چیست؟ من لینا هستم. از آشنایی با شما خوشوقتم. من اهل اصفهان هستم. شما اهل کجا هستید؟ من اهل شیکاگو هستم. من دانشجو هستم. الان کار میکنید؟ نه، الان کار نمی کنم. چه چیزی شما را امروز به تخت جمشید آورده؟ برای دیدن تاریخ و فرهنگ ایران آمدم. متوجه شدم. خواهش میکنم. خوشحال شدم با شما صحبت کردم. از آشنایی با شما خیلی خوشحال شدم. روز خوبی داشته باشید. من هم همینطور. روز خوبی داشته باشید.